سلام به همه دستاندرکاران صنعت موشکافی. آقا این روزا وضعیت نظام ولایت یه چیزی تو مایه های قرمز جیگریه. یعنی چی؟ یعنی کار از جنگ و دعواهای لفظی گذشته و به بگیر و به بند کشیده. یعنی باند خامنه ای 4-5 تا از نوچه های دست چندم کوسه رو بازداشت کرده تا به این ترتیب جلوی نفوذ استکبار جهانی به اندرونی نظامو بگیره. انگیز نفوذ سیاسی هم این است که در مراکز تصمیم گیری و اگر نشد تصمیم سازی نفوذ میکنه. بله، اگه یادتون باشه این خود خامنه بود که برای اولین بار روزه مقابله با نفوذ رو خوند و بعدم به سپاه و باقی سگ و سیلاهاش چراغ سبز داد که استارت پاچگیری رو بزنن و یه ذره چشی از کوسه و شیخپری بگیرن. در یه چنین وضعیتی جوانهای کشور خیلی باید بیدار باشن و الحمدلله بیدارن. هم دانشگاه‌های ما بیدارن، هم نیروهای مسلح ما بیدارن، سازمان‌های نظامی ما، هم ارتش، هم سپاه، هم بسیج، هم نیروی انتظامی و الحمدلله پای کارن. بنده از این جهت هیچ نگرانی ندارم. همین چند جمله کافی بود تا پاسدارای دلواپس دست به کار بشن و جماعت جام زهری رو بدن دم برق. از اون طرف شیخ حسن اعتدالچی که تو این مدت سر اعداما و دستگیریا لالمونی گرفته بود، به محض اینکه دید این قیچی به پروبال خودش نزدیک شده به ناگهان زبون باز کرد و شروع کرد به قد. از فردا صبح با هر که مخالفیم نگیم این اینجوره یک انگی بهش بچسبونیم و بخوایم حزبی رو به کنار برانیم. این به عکس تمام میشه. بی خودی نریم یه نفر دو نفر از اینجا و اونجا به بهانه‌ای بگیریم پرونده سازی بکنیم، بعد بیاییم این پرونده رو بزرگ بکنیم در کشور، بعد بگیم این خط نفوذ، این جریان نفوذ. واقعا با نفوذ مبارزه کنیم، با کلمه نفوذ بازی نکنیم. حالا همه این به هم پریدن‌ها تو شرایطی داره صورت میگیره که نمایش انتخابات آخوندا تو راهه و دل تو دل دلواپس و دلارام نیست. ورقبارهای کوسه هم که دست رقیب خوندن شروع کردن به جیغ و بیغ که وقتی بگیر و ببند از الان شروع شده دیگه دمدمای انتخابات چی میشه؟ بعضی با پنهان شدن پشت سخنان برخی بزرگان به دنبال تخریب دولت هستند و این جنگ روانی تا زمان انتخابات بیشتر می شود. باید از این پس در انتظار رفتارهای تهاجمی تر این جناح مخالف دولت و هراسهای بیشترشان از جاسوسی بیگانگان در بدنه قوه مجریه بود. فقط خدا نکند این جماعت بهانه‌ای پیدا کنند برای امیال و اغراضشان، به خصوص که در ایام زورآزمایی رقابت‌های سیاسی هم باشیم. آقا عجب بلبشویه، افتادن به جون همدیگه و همینجوری دارن استخون همدیگه رو میجوان. ناز شست مقاومت و مردم ایران که جون برای عمامه رو به یه چنین روزی انداخته. بله ما اینیم. تازه کجاشو دیدی؟ ته قصه رو داشته باش که خودمون می نویسیمش. موشکافیشم با من. خوشحال شدیم رفقا. تا یه شب دیگه و یه موشکاف دیگه. خداحافظ شما.